اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، بسیاری از جوانها سوال کردن که مو فلان گناه را انجام داده، فلان خدا نخواسته گناه کبیره را انجام داده و مسلسل در گناه که در ایسته. آیا پروردگار عالم توبه از مو را قبول مونه یا نمونه؟ در خدمت از جوانهای عزیز عرض کنم که واقعا پروردگار عالم رحمان است، رحیم است. من قرآن مجید میگه لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا. پروردگار عالم از رحمت پروردگار عالم ناامید نشنین. پروردگار عالم تمام گناه ها را میبخشه. البته باید توبه کنی. توبه از خود یک شرایط داره، از خود یک معیارهایی داره که باید او شرایط و معیارها را در نظر گرفته توبه کنی. پروردگار عالم مو شمور گناه های صغیره و کبیره از مو شموره مو بخشه. عزیزان محترم، شرایط توبه چیه و مخصوصا برای جوان ها که عرض منم شرایط توبه چیه؟ اول شرط ایه که از ته دل خو باید ندامت را باید احساس کنه و شرمنده شونه برای از اعمال زشت و پلیدی که سرزد شده. و دمنی روایات هم ده که توبه یعنی از قلب خو باید ندامت یعنی شرمندگی احساس. دوم ای که وقتی از دل خو انسان پشیمان شد و نادم شد برای گناهان خو، شرمندگی را احساس کرد، این شرمندگی را برای زبان خو جاری کنه و از پروردگار عالم طلب استغفار کنه. استغفر الله ربی و اتوب الیه، استغفر الله و اتوب الیه. واقعا قلب که زبان باید یک جای شونه، تب جا که انسان توبهش قبول میشه. سیمنه بسیار ضروری ایه که انسان که گناه را انجام داده باید تصمیم بگیره، اراده بگیره، یعنی اراده کنه برای همیشه این گناه را دیگه ترک کنه، طرفش توجه نکنه، طرفش توخ نکنه. جوان های عزیز، در روی زمین یک هستی است که انسان ناراض نمیشه و تجربه هم ایر نشوده ده و او مادر هست که اولاد خو ناراض نمیشه. اگر ناراض هم شد تمپرری ناراض میشه و بسیار زودم راضی میشه. این تجربه شده است. در روایات است که پروردگار عالم از یک محبت مادر نسبت به اولاد خو چندین گناه محبت مونه کد بنده خو. لذا اگر مو شما گناه مونی، اگر مو رجوع کدی پروردگار عالم بسیار زود راضی میشه و من دعای کومیلم مومیقن یا سریع الرضا. لذا امیدوار هستم که مو شما گناه کی کدیم فورا رجوع کنیم به طرف ذات پروردگار عالم. جوانهای عزیز، بای امروز این روایت را در خدمت شما که بینوانی هدیه در خدمت شما مگم گوش کنی و برش عمل کنی و یک امید ما بین خو پیدا کنی نسبت به آمرزش خو، نسبت به مغفرت خو. شفقت ها 99% چی مربوط به پروردگار عالم هسته، متعلق به پروردگار عالم هسته. اگر یک دفعه پروردگار عالم را مو کوی کنی، پروردگار عالم بسیار زود لبیک مگه و مور ناامید نمونه، مخصوصا نسبت به گناه های خو. بای مو شما گناه هایی که انجام داده و او سه شرطی که ما در خدمت شما گفتم انسان نادم شونه، اراده کنه که دیگه گناه نمونم، پروردگار عالم مو بخشه. گفتم در اول دفعه گفتم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا. تمام گناه های است را ما مو بخشم. البته حقوق الله را این خداوند متعال مو بخشه. حقوق بندگان را که اگر خدای نخواسته مو ضایع کرده باشیم او را پروردگار عالم نموخشه مگر ای که مو بوری از او افرادهایی که غیبت کده، از او افرادهایی که برش تهمت زده، از او افرادهایی که در خلاف شی چغلخوری شی کده، از او نامو بخشش بخوایی. پروردگار عالم دعاگو هستم در خدمت پروردگار عالم که خدا تمام گناه های از مو شما را ببخشه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.